توی قسمت قبل یاد گرفتیم که چطور حجم دست رو بسازیم. برای اینکه انتهای دستمون کاملا صاف بشه باید چیکار کنیم؟ از اونجایی که برس من 2 سانت بود، پس 1 سانتش بهتر بیرون بمونه و 1 سانتش داخل دست. از پایین 1 سانت رو دور تا دور دست علامت میزنیم و بعد با یه نخ به این صورت پایین دستمون رو کاملا صاف و تمیز میبریم. اگر هم یه جاهایی از خمیر خراب شد، اون رو با قلم سیلیکونی اصلاح میکنیم. حالا باید دستمون رو لیاپ کنیم. این یعنی چی؟ یعنی اینکه کف دستمون رو از روی دستمون با یه خط نازک مثل راپید به 2 قسمت مساوی تقسیم کنیم. دور تا دور دستمون رو نقطه گذاری میکنیم و نصف میکنیم. جای انگشت ها رو هم درست میکنیم. 4 تا انگشت باید در راستای هم باشن و از هم فاصله داشته باشن. انگشت شست خیلی مهمه که با زاویه قرار بگیره. اگه دست خودتون رو جلوتون به صورت عادی نگه دارید، میبینید که انگشت شست به سمت داخل دست ایستاده. برای قالبگیری هم انگشت شست باید به این صورت قرار بگیره. میتونیم قبل از شروع قالبگیری دستمون رو کمی بذاریم توی یخچال تا اگر نرم شده خودش رو بگیره و کاملا سفت بشه. برای قالبگیری هم از گل رس یا گل سیاه استفاده میکنیم. گلی خوبه که توش الیاف و دونه‌های اضافی نداشته باشه و کاملا صاف و یک دست باشه. گلی که من دارم برای لالجین همدانه. من یه تیکه چوب بالسا برداشتم و روش نایلون کشیدم و روی این قالبگیری رو انجام میدم. بهتره روی سطحی اونو درست کنیم که بشه به راحتی به هر طرف چرخوندش. باید پشت دست ها رو روی گل قرار بدیم و باید بین 2 تا دستمون 1 الی 2 سانت فاصله باشه و بهتره که 2 تا دست رو همزمان و در کنار هم قالبگیری کنیم. یه تیکه گل بر می‌داریم و روی سطحمون میذاریم و با دست صافش میکنیم. دست رو میذاریم روی گل و خیلی کم و آروم فشارش میدیم تا فیکس بشه. بعد هم دست بعدی رو میذاریم. دقت میکنیم که هر 2 دست کاملا در یک راستا باشن. بعد هم شروع میکنیم آروم آروم گل رو زیر دست گذاشتن تا اون نصفه دست که علامت زدیم کاملا داخل گل قرار بگیره. از اونجایی که دستمون بسیار نرمه
باید حواسمون باشه که نه ابزار بهش بخوره و نه تحت فشار باشه. دستمون به هیچ عنوان نباید آسیب ببینه. اگر هم فکر کردید گلتون کمی خشک شده، میتونید روش کمی آب اسپری کنید. این کار به صاف شدن گل هم کمک میکنه. وقتی میخواید شروع کنید به لایه لایه گذاشتن گل، باید این کار رو تا اتمام اون بدون وقفه انجام بدید. گل بعد از یه زمانی شروع به خشک شدن میکنه و اگر این زمان کش بیاد، گل شما به دستتون میچسبه و احتمال اینکه حجم دست رو خراب کنه بسیار زیاده. حتما هم بعد از برداشتن هر تیکه گل در اون رو ببندید تا خشک نشه. لایه لایه و آروم آروم پیش میریم تا لیاپمون کامل بشه. بعد از اینکه گل گذاریمون تموم شد، برای اینکه سطح صاف و یک دستی داشته باشیم، میتونیم با انگشت خیس خیلی آروم روی سطح گل بکشیم تا سطحمون رو صاف کنیم. اگر هم کف دستتون گلی شده و یا لیاپ کمی بالاتر اومده، نگران نباشید. در آخر میتونید با یه قلموی نرم و ریز که با آب خیسش کردید، کف دست رو تمیز کنید و لیاپ رو اصلاح کنید.
لیاپ من تقریبا تمومه. حالا باید دور تا دور گل رو صاف ببرم و براش کلید بذارم. انتهای مچ دست که برس بهش وصله رو لب به لب میبریم. دور تا دور دست رو هم از هر طرف حداقل 1.5 الی 2 سانت براش جا میذاریم و اضافاتش رو میبریم. برای درست کردن کلید یه تیکه گل برمیداریم، صافش میکنیم و به شکل یک زوزنقه میبریمش. کلید رو باید جایی بذاریم که از حجممون دورتر باشه و زوایاش رو با قلم سیلیکونی نرم میکنیم و بهش شیب میدیم. میتونید کلمه کیمولد رو سرچ کنید و انواع کلیدها رو توی قالبگیری ببینید. من با یه ابزار گرد که خیسش کردم هم یه کلید گرد بین 2 تا دستم میذارم. دوباره دور تا دور گل رو صاف و تمیز میکنم. حالا باید براش دیواره درست کنیم. بهترین متریال برای دیواره قالب دیواره پلکسیه. هم ضد آبه، هم راحت میشه چسبوندش و هم محکمه. اما با هر چیز دیگه هم میشه دیواره درست کرد. با فوم بورد، مقوا، لگو یا حتی کارت بانکی. من با فوم بورد دیواره درست کردم. اونها رو با زاویه 90 درجه به هم وصل میکنیم و دور تا دور دیوارمون رو باید با چسب کاملا محکم کنیم. گچ رو بهتر داخل لیوان کاغذی درست کنیم. گچمون رو کم کم داخل آب میریزیم اونقدر که یه جزیره وسطش درست بشه. آب داخل لیوان بهتره که از نصف کمتر باشه. من زیادی آب ریختم و بعداً خالیش کردم. صبر میکنیم گچ از داخل خودش کمی هم بخوره، بعد همش میزنیم. غلظتش بهتره مثل بستنی آب شده باشه. یه چیزی بین شیر و خامه. وقتی کامل هم زدیم، اول یه قلموی خشک و نرم رو داخل گچمون میزنیم و بعد خیلی آروم اون رو روی حجم دست میکشیم. بهترین گچ برای قالبگیری گچ دندون پزشکیه. به خاطر جزئیات خوبی که به ما میده و همینطور استحکامش. و بهترین برند موجود هم گچ تارای اصفهانه. رنگ زردش هم از همه بهتره. بعد کل گچ رو داخل قالب میریزیم. حداقل تا 1 سانت بالای گل رو باید گچ بریزیم. بعد هم کمی تکونش میدیم تا اگر حبابی داره از بین بره. در آخر هم میذاریم کنار تا خشک بشه. گچ وقتی داره خودشو میگیره کمی گرم میشه. وقتی گچمون گرمه نباید اون رو باز کنیم. هر وقت گچمون گرماش رو از دست داد وقت باز کردنشه.
حدوداً 1 ساعت زمان برای خشک شدنش کافیه. با یک کاتر آروم چسب‌ها رو باز می‌کنیم و دیواره‌ها رو برمی‌داریم. این رو هم یادتون باشه که گچ باید توی یه دمای نرمال خشک بشه. به هیچ عنوان برای زودتر خشک شدنش اون رو توی یه جای سرد یا خیلی گرم نذارید. دیواره‌ها رو که جدا کردیم، گل رو خیلی آروم و با دقت تیکه تیکه از روی سطح گچ جدا می‌کنیم. گل کمی به حجم دستمون میچسبه و نباید یهویی کل گل رو جدا کنیم. گل‌های روی دست رو تا اونجایی که به دستمون آسیب نزنه آروم و با دقت جدا می‌کنیم. بقیه گل‌ها رو هم با یه قلموی نرم و کمی آب از روی دست‌ها پاک می‌کنیم. بعد دور تا دور گچمون رو با کاتر صاف می‌کنیم. باید حواسمون باشه که خیلی قالبمون رو نتراشیم، نشکونیم و به دستمون هم آسیبی نرسونیم. میتونیم کلیدهامون رو هم اصلاح کنیم. اگر کف گچمون خیلی پستی و بلندی داره، میتونیم با یه سنباده نرم خیلی آروم اون رو کمی صاف کنیم.
این دست من چون شل شده بود به انتهای برسش کمی خمیر میلپوک زدم تا محکم سر جاش بمونه. حالا 2 تا کلید خمیری با خمیر بازی معمولی برای قالبم درست میکنم. سایز و شکلش بهتر شبیه سر پیچ‌گوشتی باشه، چون بعداً برای باز کردن قالب باید یه جایی داشته باشیم که بتونیم پیچ‌گوشتی بندازیم و 2 تیکه قالب رو از هم باز کنیم. و اما مهمترین نکته قبل از درست کردن تیکه دوم قالب اینه که باید به گچمون وازلین بزنیم. اگر وازلین نزنیم قالبمون به هیچ عنوان باز نمیشه و باید بندازیمش دور و همه روند رو از اول طی کنیم. همه جای گچمون رو با یه لایه نازک از وازلین میپوشونیم. حتی لای انگشت ها رو با یه قلموی نازک. فقط حواستون باشه خیلی هم وازلین نزنید، چون یه لایه‌ای بین 2 تا گچ ایجاد میکنه و قالبمون خوب چفت نمیشه. به هیچ عنوان روی دستتون وازلین نزنید. وازلین فقط و فقط باید روی گچ زده بشه. دوباره دور تا دور قالب رو دیواره میزنیم، محکمش میکنیم، مثل دفعه اول گچمون رو درست میکنیم، به قالب اضافه میکنیم، تکونش میدیم تا حبابهاش گرفته بشه و میذاریم کنار تا خشک بشه. قالبمون که خشک شد دیواره ها رو جدا میکنیم و دور تا دور گچمون رو با کاتر میتراشیم. اونقدری که خط بین 2 تا قالب کامل معلوم بشه. حالا خمیر بازی رو در میاریم و بین 2 تا قالب پیچ‌گوشتی میندازیم و بازش میکنیم. دست‌ها رو از توی قالب در میاریم. اگه برسمون گیر کرده کمی با کاتر گچ رو میتراشیم و اون رو از توی قالب در میاریم. قالبمون رو تمیز میکنیم. خمیربازی ها رو در میاریم و اگر کمی گل هنوز روی حجم دستمون هست اون رو با قلموی نرم و آب تمیز میکنیم. اگر حباب بزرگی هم داخل حجم دست ایجاد شده میتونید کمی گچ درست کنید و اون تیکه رو اصلاح کنید. اگر دور تا دور حجمتون گچ اضافه داره میتونید با کاتر خیلی آروم و با دقت اصلاحش کنید. اینم از قالبگیری دست. اگر ویدیو رو دوست داشتید یادتون نره که لایک کنید و برای دوستاتون هم بفرستید. ممنونم و خدا نگهدار.